میزان پیچیدگی و تاکسیک بودن این کیس انقدر زیاده که من واقعا نمیدونم توی اینترو باید چی بگم که اسپویل نشه. پس میشه گفت اینتروی امروز خالی از تعریف کردن بخشی از داستانه. فقط تا این حد بهتون بگم که کیس امروز خیلی دلخراش و البته پیچیده است و ما اصلاً قرار نیست با یه سری آدم‌های نرمال و زندگی‌های قشنگشون روبرو بشیم. خیلی خوش اومدید به یه اپیزود دیگه. اگر تازه به جمع ما پیوستید، اسم من ریتاست و ما اینجا میریم سراغ پرونده های جنایی در سراسر دنیا. اگر شما هم محتوای جنایی رو دوست دارید، نظرتون چیه که چنل رو سابسکرایب کنید و لایک هم یادتون باشه بچه‌ها، چون لایک شما خیلی کمک میکنه به ما. بریم سراغ یکی از شخصیت‌های اصلی این کیس به اسم میگن که همه مگی صداش می‌کردن، میگن باسوئل. قبل از شروع کیس میخوام بهتون بگم که ما اسامی تو این پرونده زیاد داریم و من تمام تلاشم رو میکنم مثل همیشه که شمرده براتون اسامی رو بگم، شمرده توضیح بدم. قراره وارد چند تا زندگی مختلف بشیم، تو زمان‌های مختلف سفر کنیم، پس خیلی باید امروز توجه کنید به داستان. میگن یا مگی توی مارچ 2001 در آمریکا به دنیا اومد. توی یک شهر کوچیک بزرگ شد. اسم مادرش انجلا بود، اسم پدرش تامی. مادرش انجلا فقط 16 سالش بود که فرزند اولش رو توی سال 93 به دنیا آورد. بعدش هم مگی رو توی سال 2001 به دنیا آورد و چند ماه بعدش انجلا و تامی با هم ازدواج کردن. حالا این وسط یک بک‌گراند و داستان خیلی شلوغ و پلوغ و به هم ریخته وجود داره، اما برای درک کردن بهتر کاراکتر مگی باید همه اینا رو براتون تعریف کنم و نمیشه ازشون عبور کرد. پس برگردیم به این خانواده. توی سال 2009 این خانواده توی یک خونه کوچیک مستقر شدن، ولی اتفاقایی که توی اون خونه میفته به هیچ عنوان شبیه یک محیط فامیلی فرندلی نبود. انجلا و تامی به معنای واقعی مثل سگ و گربه بودن، یعنی یک سره با هم دعوا می‌کردن. جوری که توی مارچ 2009 تامی از انجلا شکایت میکنه، متهمش میکنه که با یک خودکار بهش حمله کرده بوده و یک حمله ساده نبود، در واقع خودکار رو تو گردن تامی فرو کرده بود و پسر 4 سالشون کسی بود که اومد جلو مداخله کرد و تامی پدرش رو از دست مادرش انجلا نجات داد. پس دارید میزان تاکسیک بودن این خانواده رو از همین ابتدا میبینید دیگه. چند ماه بعد تامی با پدر انجلا درگیر شد و توی یک حالت عصبانیت و داد و بیداد و دعوا ماشین پدرزنش رو برداشت، یعنی رسما دزدیدش و بعدم باهاش تصادف کرد. اما در نهایت انجلا از همسرش دفاع کرد و این زوج با وجود اینکه چندین روز بود با هم مشکل داشتن دوباره برگشتن پیش هم. این آشفتگی بینشون ادامه داشت تا در نهایت توی سال 2011 اکتبر 2011 از همدیگه جدا شدن، اما همچنان توی همون زمین کوچیک زندگی می‌کردن، ولی خونه‌های جدا از هم داشتن. یه زمین کوچیکی بود که توش 2 تا خونه جدا درست کرده بودن، یکیشون تو اون خونه زندگی می‌کرد، یکیشون تو اون یکی خونه. تا برسیم به یک اتفاق دیگه که مهمه و این رو هم باید بهتون بگم. فوریه سال 2012 انجلا توی خونش که تو همون زمین مشترک با همسر قبلیش تامی بود با یک مرد دیگه به اسم برندن خوابیده بود، لخت توی تخت بودن که یهو با صدای داد و بیداد و حالتی که یکی داره میکوبه به در و پنجره و شیشه از خواب میپرن. میبینه که تامی و پسر کوچیکش که تو اون سالا نوجوان بود دارن اینجوری به همه جا میکوبن. تامی و پسر کوچیکش داشتن فریاد میزدن، هوار میکشیدن و قبل از اینکه انجلا اصلا بتونه به خودش بیاد که چی شده، داستان چیه، متوجه میشه که پنجره شکسته میشه و پسرش از پنجره شکسته شده میپره توی خونه، با برندن درگیر میشه و با داد و بیداد و فوش بهش میگه که ملک ما رو ترک کن، اینجا خونه ماست، برو بیرون. برندن بدبختم همین کارو میکنه و وقتی که داشت از مسیر ماشین رو پیاده میرفت متوجه میشه که یک حالت تراک مانندی، تراک خاکستری که پشتش نوشته شده بود آسفالت کاری تامی، داره مستقیم میاد سمتش. یه ذره زیادی داشت مستقیم میومد، حالتی که انگار میخواد بهش بزنه. کی پشت فرمون بود؟ تامی داشت رانندگی میکرد. برندن وحشت میکنه
اما خب زمان داشت خیلی سریع میگذشت و نمیتونه هم ماشین فرار کنه و در آخر هم ماشین میکوبه بهش. اما این کوبیدن اونجوری نبود که برندن جونش رو از دست بده یا حالا آسیب خیلی خیلی جدی ببینه. تا میاد از جاش بلند شه، تامی و پسرش با یک نفر سومی، یک مرد سومی که از دوستاشون بود، از ماشین میپرن بیرون، میدوئن سمت برندن و میافتن به جونش. تا میتونستن کتکش میزنن، با مشت و لگد و چوب حسابی کتکش میزنن تا اینکه بالاخره برندن میتونه فرار کنه و به خونه یکی از همسایه‌ها پناه میبره و به پلیس زنگ میزنه. تامی و پسرش که اون موقع 19 ساله بود دستگیر شدن به جرم شروع به قتل. اما خب این دو نفر خیلی زود با پلیس توافق کردن، اعتراف کردن به اینکه آره ما یک حمله خیلی شدیدی داشتیم، ما جرممون رو قبول میکنیم. نتیجهش هم این شد که حبس تعلیقی گرفتن. 17 ماه بعد انجلا و تامی دوباره با هم آشتی کردن و ماحصل این آشتی کردن به دنیا اومدن یک پسر دیگه بود. توی جولای 2012 تامی به جرم خشونت خانگی، آدمربایی و حمل مواد مخدر دستگیر شد و نکته عجیب اینه که برای این یکی هم همون مجازات تعلیقی رو واسش در نظر گرفتن. انجلا و تامی دوباره با هم ازدواج کرده بودن، اما سال 2014 انجلا مجدد درخواست طلاق دادنی. ببینید چند بار فقط این دو نفر با هم ازدواج کردن و طلاق دادن هم دیگر رو. سال 2014 که انجلا خواست تامی رو طلاق بده، مگی که اول داستان قصه رو باهاش شروع کردیم حدوداً 13 سالش بود. خب این طلاق نهایی شد و تا اون موقع انجلا و تامی یه بچه دیگه هم به دنیا آورده بودن. با کاندوم هم که کلاً آشنایی نداشتن. وازکتومی هم که باهاشون بیگانه بود. پس ما یک رابطه بسیار عجیب و غریب، بسیار سمی و پر از قهر و آشتی رو داریم میبینیم و نه تنها ما بلکه بچه ها هم توی این خونه داشتن بین این مادر و پدر این وضعیت رو میدیدن دیگه. برای اینکه یه ذره خیالتون رو راحت کنم، دوباره چند وقت بعد این زوج مجدد با هم ازدواج کردن و سال 2018 دوباره از هم جدا شدن. اون موقع انجلا حضانت همه بچه های زیر 18 سال رو به عهده گرفت، از جمله مگی، و به هیچ وجه توی سرپرست بودن دستنها، سینگل مام بودن کارش خوب نبود. مثلا درایور لایسنسش کاملا باطل شده بود، در حالی که تمام مدت با ماشین بچه‌هاش رو این ور اون ور می‌برد. پلاک ماشینش تاریخش گذشته بود. پلیس مدام متوقفش می‌کرد و بیشتر وقتا می‌دید که بچه‌ها بدون اینکه حتی کمربند ایمنی بسته باشن نشستن تو ماشین و خب میدونید دیگه اینجور چیزا مخصوصا خارج از ایران خیلی سفت و سخت گرفته میشه. یعنی رسما طرف رو میندازن زندان. به خاطر همین اتفاقها انجلا بارها و بارها افتاد زندان. یعنی حاضر بود زندان بیفته ولی نره درایور لایسنسش رو تمدید کنه، پلاک ماشین رو اوکی نکنه، کمربند بچه‌هاشو نبنده. اینقدر وضعیت خراب بود که تو این دوران 3 تا از بچه‌هاش از جمله مگی که 17 سالش شده بود مدام به خانواده‌های جایگزین سپرده می‌شدن. و خب این برای بچه‌ها سخت دیگه، هی از این خونه به اون خونه، این آواره ها، در حالی که هم مادر دارن هم پدر دارن. تو این خط زمانی تامی دیگه صداش در اومده بود و میره ادعا میکنه، میگه که انجلا یک مادر قابل صلاحیت نیست. تلاش میکنه برای اینکه بتونه حضانت هر سه تا بچه‌هاش رو پس بگیره. میگه که انجلا جلوی بچه‌ها مواد مصرف میکنه، با افرادی که درگیر مواد مخدر هستن، با اکیپ‌های نادرست میگرده، اونا رو رسما جلوی بچه‌ها میاره. بچه‌ها رو با آدم‌های خلافکار تنها میذاره و من دوست ندارم بچه‌هام تو چنین محیطی بزرگ شن. بالاخره هم تونست حضانت بچه‌ها رو بگیره و بچه‌هاش رو برمیگردونه پیش خودش. حالا شغل تامی چی بود؟ تامی یک شرکت آسفالت کاری داشت، یک شرکت کوچیکی، و با بچه‌هاش، با پسرش از همون محوطه خونه این شرکت رو اداره می‌کرد. این محوطه شامل 3 تا خونه، یک گاراژ 2 دهنه، یک کارگاه، ماشینالات سنگین و چند تا ماشین دیگه میشد. حالا اینو تو ذهنتون داشته باشید که تو این مدت مگی 17 ساله باردار شده بود. بله، مگی بارداره، بچه رو نگه میداره، از بین نمیبرتش، به دنیا میاره. یک دختر بود و اسم این دختر رو میذارن اولین. زمانی که اولین رو به دنیا میاره مگی، مادرش انجلا توی زندان بود و خود مگی هم به خاطر اینکه زیر سن قانونی بود پیش خانواده‌های جایگزین زندگی میکرد و این در حالی بود که یه بچه هم به دنیا آورده بود. یعنی واقعا یک وضعیت بسیار بسیار آشفته‌ای. همونطور که میبینید سالهای اول زندگی مگی
مگی با یه بچگی پر از دردسر گره خورده بود و داشت با چالش‌های یک خانواده به شدت پیچیده و تاکسیک دست و پنجه نرم می‌کرد. حالا بیایید بریم سراغ اولین، دختر مگی. خب مادرش که مگی بود، پدرش هم یک پسر 19 ساله‌ای بود به اسم ایتن پری که ایتن و مگی با هم توی های اسکول آشنا شده بودن. وقتی که ایتن 15 سالش بود و موقعی که مگی 13 سالش بود. یه ذره سنشون برای این حد از ارتباط جدی پایینه، ولی زندگی مردم دیگه به ماچ. ایتن قبل از اینکه اولین به دنیا بیاد تصمیم میگیره که های اسکول رو ول کنه و بره آرمی و واقعیت چیز خیلی زیادی از جزئیات بین رابطه مگی و ایتن در دسترس نبود که من بتونم بهتون بگم. در این حد میدونیم که ایتن نقش خیلی پررنگی تو زندگی اولین نداشت. اولین رسما توسط مادرش مگی بزرگ میشد، در حالی که پدرش ایتن یک سرباز در حال خدمت بود که تو لوئیزیانا مستقر شده بود. ایتن و مگی برای اینکه ارتباطشون رو بتونن با هم دیگه حفظ کنن به هم دیگه نامه میدادن. هر از گاهی هم اگر که ایتن اجازه داشت و وقت میکرد، خب چون توی آرمی بود دیگه و ما میدونیم قوانین آرمی ها اینا کلا خیلی سفت و سخته، هر از گاهی اگر میتونست به هم تکس هم میدادن و هر زمان هم که ایتن میتونست مرخصی بگیره و برگرده خونه برای یه مدتی، دوباره رابطه‌شون از سر گرفته میشد، با هم صمیمیت‌تر میشدن و در واقع اینجوری بود که اونا سالم ترین رابطه دنیا رو نداشتن، ولی خب داشتن یک تلاش هایی هم میکردن که یه چیزی از این رابطه در بیاد بیرون در نهایت. و توی دوربر سال 2017-18 بود که ایتن فهمید مگی بار داره و خب چون رابطهشون رابطه خیلی تاکسیکی بود و یه جورایی هم لانگ دیستنس بود، ایتن شک داشت که اصلا آیا من خودم پدر این بچه هستم یا نه، ولی در نهایت با این قضیه کنار اومد و قبول کرد که اوکی حتما من پدرشم دیگه بالاخره کاریه که شده. ایتن اولین رو خیلی کم میدید و یه جورایی بچه خودش رو درست و حسابی نمیشناخت. اولین یک نوزاد فوق‌العاده زیبا و بی نهایت با نمک بود. موهای روشن داشت، چشمای آبی داشت و لپاش توپلی بود. یک دختر کوچولوی شیرین، شاد و بسیار پر انرژی که عاشق حموم کردن بود، برخلاف خیلی از بچه‌های دیگه که از حموم کردن فرار میکنن. و همینطور آهنگ بیبی شارک. دیگه اگر وقت حموم و آهنگ بیبی شارکش با هم یکی میشد که دیگه عالی بود واسش. فکر میکنم درست همون زمانی هم که آهنگ بیبی شارک اومد و رنت فری توی سر هممون شروع کرد به زندگی کردن، همون دوربر سال 2019 بود. هر کی که اولین رو میدید هم نظر بود که این بچه یکی از شادترین و شیرینترین دختر کوچولوهای دنیاست. اما بیاید زندگی اولین رو از موقعی که به دنیا اومد با هم بررسی کنیم. وقتی اولین به دنیا اومد، مگی رفت پیش پدرش تامی زندگی کنه. تامی براش یک ماشین خرید و حتی کردیت کارتش رو داد به مگی به خاطر اینکه بتونه از پس مخارج خودش و بچهش اولین بر بیاد. به خاطر اینکه ایتن رسما هیچ جایی توی زندگی این مادر و دختر نداشت و پدر مگی تامی این مدلی بود که من ساپورتت میکنم. با اینکه خیلی وضعیت مالی خود تامی هم عالی نبوده، ولی خب سعی میکرد دخترش رو ساپورت کنه. مگی کامل اسباب کشی میکنه، میره توی یک تریلری که مال پدرش بود و پدرش اینو بهش داده بود. خب یعنی دیگه نزدیک پدرش هم داشت زندگی میکرد. هیچ پول اجاره یا پول قبض و اینایی پرداخت نمیکرد به پدرش و همه این کمک ها از سمت پدرش انجام میشد. بالاخره میتونه یک کار پاره وقتی توی یه مرغ فروشی پیدا کنه و خیلی زود با رئیسش، همون کسی که مسئول اون مرغ فروشی بود، وارد رابطه میشه. یک مردی به اسم پرستن. در واقع به هانتر هم صداش میکردن، پرستن هانتر وود. زندگی مگی همجوری داشت میگذشت. مگی یک سینگل مام بود که داشت روزهاش رو با اولین میگذروند. توی سپتامبر 2019 یه دونه پست توی فیسبوک میذاره و توی این پست نوشته بودش که زندگیش سخته، اما حضور اولین زندگی رو براش شیرین‌تر و قابل تحمل‌تر کرده. نوشته بود که من بهترین مادر دنیا نیستم، اما برای این زیبای کوچولو خیلی تلاش میکنم. من حتی نمیتونم عشقی که بهش دارم و بهتون توضیح بدم. میدونم که اونم منو دوست داره. این اواخر زندگیم خیلی مزخرف شده، اما اون میاد سمتم و بهم میگه مامان و قلب من ملت میشه و عشق بی قید و شرطش بهم یادآوری میشه. شما میتونید هر چی که دلتون میخواد راجع به این که من یک مادر جوونم بهم بگید، اما بهتون قول میدم که زندگیم با این فرشته خیلی بهتره. وقتی که اونو به دنیا آوردم زندگیم خراب نشد، برعکس اون به من هدف داد و یک دلیل که هر روز از خواب بیدار شم و تلاش کنم که خودم رو بهتر کنم.
هیچ عشقی مثل عشق فرزندت نیست. پس مگی داره توی فیسبوک میگه که با وجود اینکه زندگیش خیلی سخته و وضعیت مالی خیلی خوبی نداره و یک مادر دست تنها سینگل مامه خودشه و یک عالمه سختی توی زندگیش داره، اما باز هم شکرگزار زندگیشه و بچه‌ایه که داره و بچه‌ش رو هم خیلی دوست داره. اما 5 ماه بعد همه چیز برای این خانواده برعکس میشه و رو سرشون خراب میشه. 19 فوریه 2020 همه کسایی که توی اون نیبرهود زندگی میکردن امبر الرت دریافت میکنن. توی این امبر الرت نوشته شده بود که یک دختر بچه 15 ماهه با موهای روشن، چشمای آبی، قد 61 سانت و وزن 12 کیلو گم شده. آخرین بار اونو با یک گرمکن صورتی، کفشای صورتی و یک پاپیون صورتی دیده بودن و اون بچه اولین بود. این امبر الرت بعد از این صادر شد که کلانتر توی تلویزیون اعلام کرد اولین گم شده و آخرین بار توسط بعضی از اعضای خانواده‌اش دیده شده. یعنی دقت کنید، انگار مدتی بود که اولین گم شده و تازه دارن توی تلویزیون اعلامش میکنن. وقتی مردم پرسیدن که چرا این الرت رو زودتر صادر نکردید، پلیس ها گفتن که درسته که این یک کیس کودک گم شده است، ولی شرایط لازم رو برای صدور این هشدار نداشته. که این حرف خیلی مسخره است. اگر یک کودکی گم شده یعنی گم شده و باید همون لحظه امبر الرت صادر شه. اصلا امبر الرت برای همینه. حالا اولین اصلا چجوری گم شده؟ وقتی با مادرش مگی بوده یک اتفاقی براش افتاده، مثلا وقتی با هم توی فروشگاه بودن دزدیده شده، یا شاید در خونه باز بوده از خونه رفته بیرون و دیگه نتونستن پیداش کنن، یا شاید پیش کسی گذاشته بودن و اون آدم حواسش نبوده به این بچه و اولین گم شده. موضوع اینه که ما نمیدونیم. در واقع مگی کسی نبود که رفت و مفقودی دخترش رو اعلام کرد. پدر بزرگ اولین یعنی پدر مگی، تامی، کسی بود که رفت پیش پلیس و گفت که فکر میکنم نوه من گم شده. نگران وضعیت اولین بود به خاطر اینکه از روز شکرگزاری به بعد نوه‌اش رو ندیده بود، یعنی از نوامبر 2019 و ما گفتیم امبر الرت کی صادر شد؟ فوریه 2020. خب رد فلگ ها خیلی بالاه راجع به این مفقودی و مردم ریختن تو سوشال میدیا تا اطلاعات بیشتری راجع به ناپدید شدن این بچه پیدا کنن. یه سوالی که تو ذهن همه داشت تکرار میشد این بود که چرا 3 ماه طول کشیده تا تامی گم شدن نوه‌اش رو گزارش بده؟ یا یه سوال خیلی خیلی مهمتر، چرا خود مادر اولین یعنی مگی هیچ وقت گم شدنش رو گزارش نداده؟ 3 ماه بچت گم شده، 3 ماه از مفقودی بچت گذشته و آخر سرم پدرت رفته گزارش داده. ما گفتیم تامی تو همون حوالی زندگی میکرد که مگی هم بود و یه جورایی بقیه اعضای خانواده هم همون دور و برا بودن. هیچ کدومشون برای ماها بود که اولین رو ندیده بودن و بی تفاوت از کنار این موضوع گذشته بودن. یعنی حتی کریسمس هم اومده بود و هیچ جشنی نگرفته بودن و این اولین کریسمس اون بچه بود و حالتی بودش که یه کادو برای اون بچه نگرفته بودن. بگم ما شب کریسمسی از نوه‌مون، از چه میدونم خواهرزادمون خبر نداریم. گزارش‌های متفاوتی راجع به آخرین تاریخی که اولین واقعا دیده شده بود وجود داشت. اما مرکز ملی کودکان گم شده و مورد سوء استفاده قرار گرفته میگفت که اولین به طور مشخص آخرین بار توی 26 دیسمبر 2019 دیده شده. یک بیبی سیتر هم اومد و گفت من آخرین بار 10 و 11 دیسمبر اولین رو دیده بودم و در واقع بیبی سیت کرده بودم براش. و اون شهر و جامعه خیلی بزرگ نبود، کوچیک بودن و الان دیگه همه به خاطر اینکه اخبار گم شدن این بچه پیچیده بود همه جا، چهره اولین رو کامل به یاد داشتن. یعنی کسی توی اون کامیونیتی نبودش که بهش بگید اولین و بگه نه در جریان نیستم چی شده. برای همین همون موقع تئوری های مختلف شروع کردن به سرازیر شدن و خب خیلی هم نمیشه مردم رو مقصر دونست. ببینید وقتی پای مفقودی یک کودک وسط باشه، آدم ها جور دیگه‌ای با اون مفقودی ارتباط برقرار میکنن یا ریاکشن نشون میدن، جور دیگه‌ای تحت تاثیر قرار میگیرن. انگار که ماجرای مفقودی اون کودک یه جور دیگه تو ذهنشون میمونه، چون که یک بچه باید همیشه تحت نظر حداقل یک سرپرست باشه، درسته؟ حالا یا مادر و پدرشون یا افراد بزرگتر. و وقتی یک کودک گم میشه همه این مدلی ان که این بچه کجا غیبش زده، چه اتفاقی ممکنه براش افتاده باشه، چه بلایی سرش اومده. 3 ماه
3 ماه ازش هیچ خبری نیست. یه سری‌ها میگفتن باید بریم سراغ مگی و دوست پسرش، به خاطر اینکه خیلی‌ها میدیدن مگی با دوست پسرش پرستن تو اون دوره حسابی داشت خوش میگذرون و هیچ اثری هم از بچهش نبود. دقت کردید؟ در حالی که اثری از اولین نیست، مگی داشت خوش میگذروند. از اون طرف پرستن هم خیلی گذشته پاک و تمیزی نداشت. چندین و چند بار به خاطر دزدی از مغازه دستگیر شده بود. اما اصلا هم خوشش نمیومد که الان به خاطر مفقودی اولین هیچ جوره توی دردسر بیفته و تقصیر بیفته گردنش و توجه رسانه ها و مردم بهش جلب شه. البته آلردی شده بود ولی خوشش نمیومد این موضوع. واسه همین رفت با یکی از رسانه ها مصاحبه کرد و گفت که فقط چند هفته توی دسامبر 2019 با مگی دوست بوده و حتی یک بار هم اولین رو ندیده. میگه من میدونستم مگی یه بچه‌ای داره اما من تا حالا ندیده بودمش. میگه اون موقعی که من با مگی دوست بودم مگی بهم گفته بوده که دخترش اولین پیش پدرش ایتن زندگی میکنه. اتفاقا ایتن هم برای کریسمس برگشته بوده خونه، اما وقتی که فهمید اولین گم شده اون هم یک متنی نوشت داد بیرون و گفت که من توی این لحظه چیز بیشتری نمیتونم بگم، اما اگر کسی راجع به این بچه چیزی میدونه خواهش میکنم بیاد و به من پیام بده. تایید میکنه که توی تمام این مدت توی لوئیزیانا مستقر بوده و هرگز دخترش اولین نمیتونسته پیش اون باشه. میگه من توی این چند وقت اخیر فقط یک بار اولین رو دیده بودم، اونم موقعی بود که با خود مگی بود و ما توی یک موتلی قرار داشتیم هم رو ببینیم. اولین رو هم با خودش آورده بود مگی. کی چندین ماه پیش موقعی که اولین تازه نزدیک 1 سالگیش بود. پلیس ها و کارآگاه ها برای اینکه مطمئن شن میرن پایگاه نظامیش رو توی لوئیزیانا میگردن و خب مشخص میشه که اولین اونجا نیست، هیچ اثری هم از لوازمش یا چیزیش اونجا نیست. و توی 21 فوریه سال 2020 کلانتر میاد اولین کنفرانس مطبوعاتی راجع به گم شدن اولین رو رسمی انجام میده، در واقع برگزار میکنه. میگه با وجود گزارش های خیلی ضد و نقیض در مورد این که اولین آخرین بار کی دیده شده، مادر و پدرش یعنی مگی و ایتن هر دوتاشون متاسفانه یا خوشبختانه توی این تحقیقات درگیر هستن. و یه چیز دیگر هم توی این گزارش میگن که حرفهای مگی در مورد محل حضور اولین خیلی بی‌دقت و عجیب و غریب و گمراه کننده است. میدونید یه حالتی که انگار با پلیس درست حسابی صحبت نکرده. توجه داخل سوشال میدیا باعث شد بیشتر از 300 تا سرنخ پیدا بشه که هیچ کدومشون به درد پلیس نخوردن. اما توی اون کنفرانس کلانتر به مردم خبر داد که الان دارن دنبال یک BMW نقره‌ای میگردن و کسایی که این ماشین رو دیدن حتما بیان به پلیس بگن، چون آدم‌هایی که مربوط به این BMW هستن ممکنه اطلاعات خیلی مهمی داشته باشن. بعدش تامی میاد با رسانه ها صحبت میکنه. میگه که آخرین باری که من اولین رو دیدم توی روز شکرگزاری سال 2019 بوده. بعد از اون برای چندین ماه من از این بچه هیچ خبری نداشتم و یک حس بدی اومده بود سراغم. برای همین تصمیم گرفتم که برم و گم شدنش رو گزارش بدم. با همسر سابقم یعنی انجلا راجع به این موضوع صحبت کردم و بهش گفتم ببین اگر اولین خیلی زود نیاد خونه و من نبینمش حضوری باید یه کاری در مورد این موضوع بکنم و میرم مفقودیش رو گزارش میدم. اما انجلا باهاش مخالفت کرده و گفته که اگه این کارو کنی از کارت پشیمون میشی. ولی خب من به هر حال در نهایت تصمیم گرفتم که با اداره مخصوص خدمات کودکان و پلیس تماس بگیرم و مفقودی این بچه رو اعلام کنم. رسانه ها میرن سراغ مگی، یه جورایی حمله میکنن به سمت مگی. بهش میگن که چرا 3 ماه از مفقودی بچه‌ت گذشته و هیچ چیزی به پلیس نگفتی؟ اصلا تو کسی نبودی که گزارش مفقودیش رو بدی، پدرت رفت گزارش مفقودیش رو داد. میگه دلیل این که من سکوت کرده بودم به خاطر این بود که اولین رو من پیش یک کسی گذاشته بودم که من اون آدم رو میشناختم و نمیخواستم حساسشون کنم تا بتونه با دخترم فرار کنه و من دیگه دسترسی به اولین نداشته باشم. و همین اتفاقم افتاد. به محض اینکه اون آدم فکر کرد که خبری شده غیبشون زد. پس من الان خیلی نگرانم. میدونید نمیدونم الان کجا هستن، تو این لحظه دارن چی کار میکنن با دخترم. من اولین رو سپرده بودم به یک آدم قابل اعتماد تا خودم بتونم برم سر کار، ولی از یه جایی به بعد این آدم دیگه جواب تلفن‌های منو نداد، اوضاع یه ذره به هم ریخته تر شد و بعد یه جورایی ناپدید شدن. مگی میگه که اگه میتونستم کار متفاوتی بکنم میکردم. اگر شرایط جوری بود که میتونستم همون روز که احساس کردم اولین داره گم میشه زنگ میزدم. اما من دلم نمیخواد شرایط رو سخت‌تر کنم تا اونا بتونن با اولین فرار کنن.
در حالی که انگار آلردی اونا فرار کرده بودن. آره میدونم من باید از همون روز اول زنگ میزدم، این کارو باید میکردم، اما دلم نمیخواست اونا با بچه‌ام فرار کنن. اولین یک دختر خیلی شاد بود، همه مراحل رشدش رو زودتر از زمانش داشت طی میکرد، خیلی کم گریه میکرد، خیلی کم منو اذیت میکرد و همیشه در حال خندیدن بود. بعد تو اون مصاحبه بهش میگن که خب یه عکس از اولین داری به ما نشون بدی و به طرز عجیبی میگه که نه عکسی ندارم. و خب این خیلی عجیبه چون ما داریم از سالهای 2020 و این تاریخ‌ها صحبت میکنیم و همه دیگه گوشی دارن. اونجوری نیستش که شما حتما بخوای کیف پولتو در بیاری و یه عکسی از داخلش به بقیه نشون بدی. پس من فقط میتونم اینجوری برداشت کنم که مگی احتمالاً گوشیش همراش نبوده. مگی در طول کل مصاحبه احساساتی بود. گفت آخرین باری که خودم هم اولین رو دیدم 26 دیسمبر سال 2019 بوده و مدام تکرار میکرد که فقط دلم میخواد برگرده خونه، فقط دلم میخواد برگرده خونه. تنها چیزی که میتونم بهش فکر کنم همینه، دلم میخواد اون دوباره بیاد خونه. چند روز بعد اون BMW نقره‌ای که پلیس دنبالش میگشت پیدا شد. 2 نفر رو هم به جرم دزدیدنش دستگیر کردن. حالا اون 2 نفر کیا بودن؟ مادر بزرگ اولین یعنی انجلا، مادر مگی، با دوست پسر جدیدش. زیبا نیست؟ هر جا صحبت از جنایت میشه اسم این خانواده میاد وسط. حالا ماجرای این ماشینه چیه؟ دزدیده شدن این ماشین توسط مادر پرستن گزارش شده بود. پرستن کی بود؟ دوست پسر مگی. حالا چرا باید یک ماشینی زیر پای انجلا و دوست پسرش باشه که مال مادر پرستن باشه؟ اصلا خیلی پیچیده شد. درسته؟ پرستنی که داشت میگفت به رسانه ها من فقط چند هفته با مگی توی ارتباط بودم و دوست بودم، ظاهراً اومده BMWش رو داده به مگی، حالتی که انگار مثلا قرض داده بوده دستش. مگی هم این BMW رو هر از گاهی به مادرش انجلا میداده که بتونه توی بردن بچه‌ها به دکتر و اینجور چیزا کمکش کنه. حالا نکته جالبتر اینه که این BMW اصلا مال خود پرستن هم نبوده و مال مامانش بوده. اصلا مال خودش نبوده که داده به دوست دخترش مگی، که حالا مگی هم دادتش به مامانش و حالا مامانش داشت با دوست پسرش سوار این ماشین میشد. بعد اصلا قرار نبودش که مگی این ماشین رو بده به مادرش، یعنی پرستن ماشین رو داده بوده به دوست دخترش مگی که زیر پای اون باشه یه مدت. بعد مگی هم برداشته این ماشین رو داده به مامانش. از یه جایی به بعدم مادر پرستن این مدلی بود که BMW من کو شروع میکنه به پرستن فشار آوردن. پرستن هم به مگی فشار میاره، مگی هم جوابشو نمیده و این میشه که مادر پرستن ماشینش رو به عنوان مفقودی اعلام میکنه. حالا سوالی که اینجا پیش میاد، باز ما برمیگردیم به صحبت‌های پرستن. پرستن داشت ادعا میکرد که ما فقط چند هفته با هم دوست بودیم. اوکی، چرا تو وقتی با یکی فقط چند هفته دوستی باید BMW بهش قرض بدی؟ کی این کارو میکنه برای آدم غریبه؟ چون اگر شما فقط چند هفته داشتید با هم دیت میکردید رسما غریبه اید هنوز با هم دیگه. به هر حال ماشین رو پیدا کردن. انجلا به خاطر سرقت اون ماشین محکوم شد، حکم تعلیقی گرفت. دوست پسرش ویلیام هم توی دادگاه حاضر شد و میگه که من اصلا خبر نداشتم اون ماشین داستانش چی بوده. من فکر میکردم این ماشین رو به انجلا فروختن، انجلا هم پولش رو حساب کرده، مثلا نمیدونستم پولش رو ندادن. در واقع فکر میکردم این ماشین رو مگی برای مادرش انجلا خریده، یک هدیه‌ای بوده از سمت مگی به مادرش انجلا. اوکی. مگی که خودش هزار مشکل مالی داره یهو میاد به مامانش یه BMW هدیه میده. باش. مجدد رسانه ها میرن سراغ مگی و مگی مجبور میشه یک مصاحبه دیگه ای داشته باشه باهاشون. بهش میگن که اگر تو واقعا از مفقودی بچت خبر نداری چرا پلیگراف تست نمیدی؟ میگه به خاطر اینکه من باردارم. کسی که بارداره که نمیتونه پلیگراف تست بده. میگه طبق قانون کسی که بارداره رو ازش پلیگراف تست نمیگیرن. بعد یه حرف دیگه ای به رسانه ها میزنه. میگه آخرین کسی که پیش اولین بوده مادر خودم یعنی انجلا بوده. میدونید من چرا اینقدر سعی میکنم کم حرف بزنم؟ به خاطر اینکه دارم تلاش میکنم از مادرم محافظت کنم. تا الان امیدوار بودم که مادرم کار درست رو انجام بده. یعنی داره میگه مادرم یه چیزایی میدونه یا یه کارایی کرده و من تلاش دارم با محافظت کردن ازش بهش این فرصت رو بدم تا انجلا مادرم بالاخره بره و خودش همه چیز رو لو بده. آخر مصاحبهش هم میگه هر کسی که منو میشناسه برید باهاش صحبت کنید. من همیشه عاشق بچه‌ام بودم و همه اطرافیان
منم میدونن که من همیشه از اولین خوب نگهداری کردم و هیچ وقت به اولین صدمه نمیزنم یا هیچ نقشی توی مفقودیش ندارم. مگی در ادامه میگه که انجلا اولین رو با یه ماشین برده بوده به یک محوطه‌ای و به پلیسا میگه که برید اون محوطه کمپ مانند بود، برید اونجا رو بگردید. ولی پلیس اینجوری بود که اصلا نمیتونست مگی رو جدی بگیره. مگی هم ناراحت میشه، بهشون میگه که اگه الان نرید بگردید من خودم میرم و بالاخره اولین رو پیدا میکنم. میگه من به مادرم مشکوکم. بعد از اینکه امبر الرت صادر شد مادرم حسابی بهم پرید و شروع کرد سرم داد و بیداد کردن. اگر مادر من تو این قضیه دست نداره پس چرا انقدر از امبر الرت ناراحت شده؟ و تا اینجا همه چیز توی این کیس این مدلیه که کی داره چی میگه، کی داره چی کار میکنه، کی داره راست میگه، کی داره دروغ میگه. حالا اینم بهتون بگم، من با بچهای تیم چک کردیم و دیدیم که راجب اون پالیگراف تست موقعی که کسی بارداره این حرف خیلی درست نیست. یعنی باردار بودن طرف مهمه برای گرفتن این تست، ولی اونجوری نیست که به هیچ عنوان نتونن ازش تست بگیرن. شخصی که مسئول گرفتن اون تسته شرایط آدم باردار رو چک میکنه و اون کسیه که در نهایت نتیجه میگیره که آیا من میتونم از این خانوم مثلا تست بگیرم یا نه. موضوع اینه که مگی اصلا نرفته که بشینه که حالا بررسی بکنن ببینن میشه ازش تست بگیرن یا نه. حالا همونطوری که اشاره کردیم موضوع مفقودی این کودک توی سوشال میدیا به معنای واقعی ترکید و خب تئوری ها و اتهامات زیادی هم به همراه داشت. خیلی از این اتهامات شامل حال خود مگی و خانواده‌اش شد. مثلا اومدن گفتن که احتمالاً مگی و خانواده‌اش و حالا آدمای دور و برش اولین رو فروختن یا بی سر و صدا دادنش به یک خانواده دیگه‌ای. حتی یه سری شایعه پخش شد که گفتن آره این خانواده یا مگی احتمالاً عضو یه سری کالت هستن. ولی خب اینا همه شایعه بود. اوکی. تو همین خط زمانی مگی یه دونه پست توی فیسبوک گذاشت با کلی عکس از اولین و نوشتش که اینم چند تا عکس دیگه از اولین، لطفاً به اشتراک بذارید کمک کنید دخترم رو پیدا کنم. اولین شیرین ترین بچه‌ایه که تا حالا دیدید، بهتون لبخند میزنه، میخواد بغلتون کنه و مشخصات ظاهری بچه رو هم نوشته بود توی این پست. اما این پست اصلاً با عقل جور در نمی اومد، چون قبلا گفته بود که دقیقاً میدونه کی اولین رو داره. یادتونه گفته بود من چون میدونستم که اولین پیش کیه میخواستم محافظت کنم ازشون و بلا بلا بلا، نمیدونم در نرن و فرار نکنن و یادتونه دیگه. بعدش توی یک مصاحبه دیگه میاد میگه که مادرش انجلا توی گم شدن اولین نقش داشته و مادرش چیزایی میدونه. من با سکوت کردن دارم از مادرم محافظت میکنم. و حالا الان یک پستی گذاشته بود توی فیسبوک و داشت از مردم کمک میخواست که به پیدا شدن بچهش کمک کنن. رفتارهای مگی خیلی عجیبه. حالا پلیس بالاخره میره سراغ اون محوطه کمپی که مگی گیر داده بود بگردین. اون محوطه رو کامل میگردن و هیچی پیدا نمیکنن. این رو هم به مگی میگن و مگی میگه که ببینید من قرار بود فقط وقتی میرم سر کار مادرم انجلا از بچه مراقبت کنه، اما وقتی که برگشتم از سر کار خونه انجلا دیگه بچم رو بهم برنگردوند. بعدش هم خط زمانی داستانش اینجوری بود. میگه موقعی که دیگه من فهمیدم واقعا مثل این که اولین گم شده و امبر الرت به صدا در اومد و من به مادرم گفتم که مامان ببین خبر مفقودی اولین پخش شده ها، امبر الرت صادر کردن ها. مادرم انجلا از کوره در میره، عصبانی میشه و بعد با اون BMW نقره‌ای فرار میکنه و میره که بعدم پلیس پیداشون میکنه. ولی حرفهای مگی حتی تا این حد هم یه ذره مشکل داره. ببینید مگی داره میگه آخرین بار اولین رو با مادرش دیده. اوکی. بچه پیش مادرش بوده. بارها و بارها مادرش رو تنها دیده. یعنی از سر کار که برگشته خونه قرار بوده انجلا بچه رو بهش تحویل بده، نداده. اوکی. چندین روز از این موضوع گذشته، بارها و بارها انجلا رو همجوری تنها این ور اون ور دیده. نه یک بار پرسیده بچم خوبه، بچم کجاست، هیچی. انجلا هم ماها و ماها اولین رو به مگی نشون نداده و مگی هم همچنان نرفته و گزارش مفقودی بده. گفتیم کسی که گزارش مفقودی داده بود پدرش تامی بود. مگه میشه همچین چیزی؟ با من یه دونه انگشتر گم میکنم کل خونه رو میگردم دنبالش. مگه میشه شما چندین ماه از بچت بیخبر باشی، حتی اگر پیش امترین آدمهای زندگیت باشن، بعد اینقدر ریلکس بگردی واسه خودت؟ اما خب این دقیقاً حرفایی بود که مگی داشت میزد. مردمم این مدلی بودن که ببین گوشامونو دراز دیدی و حمله میکنن به فیسبوک مگی و شروع میکنن نان حساب براش کامنت گذاشتن که مگی
فقط به ما بگو اولین کجاست. و مردم رسما توی فیسبوک ولکن نبودن. از اون طرف کلانتر میگه هر بار که ما با مگی حرف میزنیم داستانش رو عوض میکنه و هر بار یک قصه جدیدی به ما میگه و هر بار خط زمانی حرفاش عوض میشه و هر بار یه چیزو گردن یه نفر جدید میندازه. برای همین انقدر که مگی بازی درآورده بود و وقت کاراگاه‌ها و پلیس رو تلف کرده بود و داستان‌ها و دروغ‌های مختلف بهشون تحویل داده بود، در نهایت توی فب سال 2020 دستگیرش کردن. به چه جرمی؟ به جرم دروغ گفتن و گمراه کردن پلیس. یک وثیقه $25,000 براش گذاشتن. مبلغ زیادی نبود اما مگی این پول رو نداشت و نمیتونست بده، پس همجوری تو زندان مونده بود. موقعی که میره زندان یه چیز دیگه مشخص میشه. کلانتر بعدها میاد میگه ماجرای بارداری مگی. گفته بود از من پالیگراف تست نگرفتن چون من باردار بودم. ببینید کادر پزشکی زندان‌ها موظفن که تمام زندانی‌های باردار رو زیر نظر بگیرن و کلا زندانی‌های باردار شرایط متفاوتی دارن. حالا شما تصور کنید مگی وارد زندان شده و همیشه اینجور چیزا رو تست میکنن دیگه. روز قبل 4 تا زندانی باردار داشتن و الان که مگی وارد زندان شده باید بشن 5 تا، ولی هنوز 4 تا زندانی باردار هست. نفر پنجم باید مگی باشه که نیست. پس این یعنی چی؟ یعنی مگی اصلا باردار نبوده و هرگز هم ما تا انتها بچه‌ای از مگی بچه دومی نمیبینیم. پس راجب این موضوع هم مگی داشته دروغ میگفته. یه ذره بزنیم جلو. چند روز گذشته پلیس شروع میکنه به گشتن یک برکه که نزدیک خونه یکی از آشناهای انجلا به اسم مری بود. حالا اصلا چی میشه پلیس به اون برکه شک میکنه؟ مری میگه که انجلا و نوش اومدن پیشش و ازش چند روز پیش پول خواسته بودن. موضوع مثلا مال چند هفته پیشه. و وقتی که رسیدن پیشش پاهای نوش خیس بوده. به پلیس میگه که میدونم این خانواده آدمهای حیله‌گری هستن و ممکنه توی یک چیزی دست داشته باشن و امیدوارم اولین رو زنده پیدا کنین و نه توی برکه، ولی برکه هم بگردین. این میشه که پلیس میره سراغ برکه، همه اون اطراف خود برکه و همه جا رو میگردن ولی به هیچ نتیجه‌ای نرسیدن. و توی این خط زمانی که هستیم حدود 700 تا سرنخ به دست پلیس رسیده ولی هیچ کدومشون باعث نشده که بتونن اولین رو پیدا کنن و یا حتی ذره‌ای به پیدا شدنش نزدیک بشن. بالاخره توی 6 مارس 2020 حکم برای پلیس میاد، به دستشون میرسه، میتونن برن خونه که نمیشه گفت، اون تریلری که مگی توش زندگی میکرد رو بگردن. در واقع اون ملک و اون تریلر متعلق به تامی بود ولی مگی داشت توی اون تریلر زندگی میکرد دیگه. و همونطوری که داشتن اون ملک رو میگشتن چیز وحشتناکی پیدا میکنن. اون ملک رو قبلا هم گشته بودن، اوکی، اما یه جا رو جا انداخته بودن. یه حالت سوله مانند توی ملک بود که اونجا رو یادشون رفته بود بگردن و تامی به پلیس ها میگه، ازشون میگه اونجا رو هم بگردین. یه ذره تاریکه، یه ذره شلوغ پلوغه ولی خب جزو جاهاییه که خیلی مخفی توی ملک من و ارزش گشتن رو داره. این میشه که پلیس ها دوباره مجوز گشتن میگیرن و میان و اتفاقا توی همون سوله بقایای یک بچه‌ای رو پیدا می‌کنن که یه سری لباس تنش بوده و با توصیفات آخرین باری که اولین رو دیده بودن مطابقت داشت. اطراف اون بچه کلی لباس بچه‌ای دیگه، پوشک و اسباب بازی هم پیدا می‌شد و متاسفانه این بقایا متعلق به اولین بود. اولین بیچاره سر و ته توی یک سطل زباله پیدا شده بود. یک بازرسی در واقع جسد رو کشف کرد چون که سطل زباله رو دیدش که یک پای کوچیک، یک ساق پای کوچیک از سطل زده بیرون و نمیدونم، واقعا صحنه وحشتناکیه. یعنی حتی توصیف کردنش برای من سخته. وای به حال اون بازرس بیچاره‌ای که همچین صحنه‌ای رو مجبور شده کشف کنه. بعد از پیدا شدن بقایا، وثیقه مگی از $25,000 به $150,000 افزایش پیدا کرد. 11 مارس کالبد شکافی انجام شد و 100% تایید شد که بقایا متعلق به اولین بوده. بعد از تایید این خبر هولناک، محلی ها توی اون ملک جمع شدن، برای اولین کوچولو سوگواری کردن، مراسم عزاداری برگزار کردن، یه سری حیوانای اسباب بازی و بادکنک و گل و عروسک خریدن و همون روز انجلا یک مصاحبه‌ای میکنه با رسانه ها و میگه که از سپتامبر 2019 به بعد
با مگی دعوا شده بوده و بعد از اون دعوا دیگه هرگز نه اولین رو دیده نه مگی رو. میگه من حتی شنیده بودم که اولین از حضانت مگی خارج شده بوده و قرار بوده که بره پیش یک خانواده جایگزینی. یه چیز دیگر هم به رسانه ها میگه من حتی به تامی همسر سابقم اصرار داشتم که وای ما باید یه کاری بکنیم راجع به مفقودی اولین. و ما یه ذره اینجا دوگانگی داریم، یعنی این کاپل پردردسر، کاپل سابق پردردسر، اگه یادتون باشه تامی داشت میگفت که من اومدم بگم، همسر سابقم انجلا داشت شلومو میگرفت، الانم انجلا داره میگه نه من خودم نگران بودم. حالا ما نمیدونیم کی این وسط واقعا داره راست میگه یا دروغ میگه. چیزی که اینجا مهمه اینه که تامی کسی بود که گزارش مفقودی نوش رو داده بود و نه خود مادر اون بچه یعنی مگی. و انجلا هم داره میگه من ماهاست با دخترم مگی دعوام شده بود و اصلا ندیده بودمش و اولین پیش من نبود. این رو هم در نظر بگیرید. کل این پرونده داشت توی دوران کووید و این داستانا و سال 2020 و اون ویروسه که اومد و این شرایط واقعا شخماتیک اتفاق می افتاد و همه چیز خیلی نامشخص بود. اگه یادتون باشه تو اون دوران دنیا کلا توی یک هرج و مرج خیلی بزرگی بود. یه ذره بزنیم جلو، برسیم به آگوست 2020. مگی به خاطر مرگ اولین با 19 فقره اتهام روبرو شده بود. اتهاماتش چیا بودن؟ 2 فقره قتل عمد، 1 فقره کودک آزاری شدید، 1 فقره بی‌توجهی شدید به کودک، 1 فقره دستکاری مدارک جرم، 1 فقره بی‌حرمتی به جسد، عدم گزارش مرگ و 12 مورد دیگه که گزارش شده بود خلافهای ریزتری داشتش. خب مگی چی کار میکنه؟ تو تک تک این اتهامات میگه من بیگناهم، پس باید براش دادگاه برگزار شه. دادگاه‌های رسمیش توی سپتامبر سال 2022 آغاز میشه. مگی میاد تو دادگاه و اولین حرفی که میزنه میگه که تمام این اتفاقات تصادفی بوده. میگه من با پرستن توی تخت خوابیده بودم، بچه‌م کنارمون بود، پیشمون بود. پرستن غلط زده، افتاده روی اولین و باعث شده که اولین خفه شه. و ما تازه فردا صبحش بود که این موضوع رو متوجه شدیم. فردا صبحش بود که من فهمیدم اولین نفس نمیکشه. ولی تو دادگاهش اصرار داشت که من اصلاً نمیدونستم که جسد این بچه کجاست. یعنی یه جورایی داشت میگفت که پرستن جسدو برده و گذاشته تو اون سطل آشغال. مأمور ازش میپرسه که دقیقاً از اون روز چی یادت میاد؟ بیدار شدی چه اتفاقی افتاد؟ مگی میگه نمیدونم من غلط زدم روش، فکر نکنم من این کارو کرده باشم، فکر میکنم پرستن این کارو کرده، ولی همه اینا یک حادثه بود. مأمور میپرسه که پس پرستن هم با تو توی یه تخت خوابیده بود، یعنی هر سه تاتون با هم توی یه تخت بودید درسته؟ مگی میگه آره بچه بین ما بود. آخرین باری که اولین رو دیدم یک سرهمی بنفش با طرح پنگوئن تنش بوده و یک پتوی پشمی هم همراهش داشته. حالا بریم سراغ پلیس ها توی دادگاه که در مورد اینکه بقایای جسد اولین چطور پیدا شده بود میان و شهادت میدن. میگن که ما تو همون سوله قدیمی تو ملک تامی بچه رو پیدا کردیم. و میدونید نکته ناراحت کننده چیه؟ اون بخش از ملک تامی یک کلبه بازی قدیمی بوده برای خود مگی وقتی بچه بوده تو همون کلبه بازی میکرده. anyways پلیسا جسد کوچیک اولین رو سر و ته، دقت کنید، سر و ته توی سطل زباله پیدا کردن، در حالی که یک فویل آلومینیومی کل سرش رو پوشونده بود و یک پتوی پشمی محکم هم دور سرش پیچیده شده بود. پتو انقدر محکم پیچیده شده بود که جاش روی پوست اولین مونده بود و یک شیشه شیر بچه هم کنار جسدش پیدا شده بود. نمیدونم متوجه هستید اصلا چقدر کل این ماجرا مریض و وحشتناکه؟ یعنی اون بچه لحظه های آخر چی کشیده؟ علت مرگ اولین طبق گفته پزشک قانونی خفگی بود. حال به همزن ترین، ناراحت کننده ترین، تلخ ترین و غم انگیز ترین قسمت ماجرا اینه که دکتر باور داشت که اولین وقتی سر و ته توی اون سطل زباله گذاشته شده هنوز زنده بوده و یه جورایی توی سطل زباله فشرده شده بود، درست مثل حالتی که کشیدگی بیش از حد و شدیدی توی سر و گردنش به وجود میاد. و این یعنی چی؟ یعنی قطعا این بچه خیلی درد کشیده. بعد از اینکه اون بچه رو سر و ته توی این سطل لعنتی گذاشتن، اولین به خاطر اون پتو و فویل آلومینیومی دیگه بعد از چند دقیقه نتونسته نفس بکشه و خفه شده. و من فقط میخوام بدونم کی با یه بچه همچین کاری میکنه.
پزشکی قانونی هیچ جوره باور نداشت که این بچه بر اساس این از دنیا رفته باشه که یه نفر غلط خورده و روش افتاده و باعث خفگی شده. اصلا میگه که مرگ اولین 100% یک قتل بوده. دادستانی هم توی دادگاه با همین موضوع ادامه میده که مگی کسی بوده که بچه خودش رو کشته. اما چرا؟ بیایید دلیلش رو با هم بررسی کنیم. این نظریه های دادستانیه و اینجوری نیست که مگی اومده باشه و توی دادگاه اینا رو خیلی راحت گفته باشه. ما فقط نظریه داریم راجع به انگیزه مگی، ولی همونو بیایید با هم بررسی کنیم. دادستانی میگه تمام اینا به خاطر دوست پسر جدیدش یعنی پرستن اتفاق افتاده بود. مگی فکر میکرد پرستن یه آدم پول داره و به محض اینکه با هم دیگه وارد رابطه شدن زندگی مگی یه ذره بهتر شده بود و شروع کرد به تغییرات بهتر، حداقل فشار مالیش کمتر شده بود. همونطوری که اشاره کردیم عقب‌تر مگی رنت فری توی ملک پدرش زندگی میکرد. تو همون حوالی 10-11 دیسمبر که گفتیم آخرین باری بود که اولین زنده دیده شده بود، مگی یک تاکسی به پرستن میزنه و بهش میگه که میدونید چیه؟ بابام دیگه منو از خونه بیرون کرده. به من گفته که دیگه نباید توی اون تریلر زندگی کنی، یعنی یا پولشو میدی یا چوس آمدی برو. اما ماجرا چیز دیگه ای بوده و تامی در واقع دختر خودش و نوه خودش رو از اون تریلر بیرون نکرده بوده. ماجرا از این قراره که تامی هر از گاهی میرفت و به بچه و نوش سر میزد. خب کلن که گذاشته بود اونجا رنت فری زندگی کنن. ماشین هم که در اختیار مگی گذاشته بود، کردیت کارتش هم که داده بود. تنها کاری که تامی نمیکرد فکر کنم این بود که نمیومد بهشون سواری و کولی بده. حالا تامی یه سره بهشون سر میزد، اما این سر زدن اونجوری نبود که مثلا کلید داشته باشه یهو بره در اون تریلر رو باز کنه یا وارد محیط زندگیشون شه. نه، معمولا میرفت اون نزدیکیا به مگی میگفت من اومدم، مگی بچه رو میآورد بیرون، تو محیط بیرون تریلر همو میدیدن. میدونید تامی این مدلی بودش که خیلی احترام میذاشت به فضای شخصی که به مگی داده. یعنی میگفت درسته که من اینجا رو به تو رنت فری دادم، ولی به هر حال محیطی که تو داری توش زندگی میکنی، من حق ندارم همجوری وارد خونت شم. و از یه جایی به بعد چون هی چندین و چند بار با مگی تماس میگیره، هی میگه که میخوام مثلا نوام رو ببینم، اولین رو ببینم و مگی اولین رو نمیاره، اونجاها دیگه نگران میشه. اصلا یعنی میفهمه که مگی هم توی اون تریلر زندگی نمیکنه و برای همین به مگی میگه که ببین اگر نمیخوای دیگه اینجا زندگی بکنی به من بگو که من بتونم حداقل اینو رنت بدم، یه پولی ازش در بیارم. پس مگی با میل خودش از اون تریلر رفته بوده بیرون، رفته بوده که با دوست پسرش زندگی کنه. هر وقت هم که پدرش یا دور و بریاش ازش میپرسیدن که اولین کجاست، مگی بلا استثنا میگفت که رفته پیش فلان کس، رفته پیش این، پیش اون، آدمای مختلف. حتی خیلی وقتا میگفت رفته پیش پدرش ایتن و همه باور کرده بودن که بالاخره اولین داره با پدرش ایتن زندگی میکنه، بالاخره ایتن به عنوان یک پدر داره درست رفتار میکنه و مسئولیت قبول کرده. تامی توی دادگاه قسم میخوره و میگه که من هیچ وقت نمیذاشتم دخترم یا نوام هوملس بشن. من هرگز اونا رو بیرون نکردم از تریلرم. توی دادگاه شهادت میده که من تا جایی که در توانم بود همه چیزو برای دخترم و نوام فراهم کرده بودم و بعد فهمیدم که مگی داره با پرستن زندگی میکنه، درست تو خط زمانی که هیچ خبری از نوام اولین نیست و مگی به ما نگفتش که من دارم میرم با دوست پسرم زندگی کنم، مثلا یه جای دیگه تامی فهمیده بوده. دادستانی این موضوع رو مطرح میکنه که مگی یک زندگی جدید میخواسته، داشته با پرستن میرفته مسافرت، تو هتلای خوب وقت میگذروندن، حسابی خوش میگذروندن با هم دیگه. درست تو چه زمانی؟ درست اون خط زمانی که بچهش گم شده بوده و هیچ کس بچهش رو ندیده بوده. دادستانی میگه که مگی از شر اولین خلاص شد تا با یک مرد جدیدی که داشت یک زندگی بهتری رو براش میساخت یا حالا حداقل بهش نشون میداد وقت بگذرونه. مگی بچهش رو کشت فقط و فقط به خاطر زندگی خودش. و حالا یک شاک دیگه توی دادگاه مشخص میشه. ایتن به هیچ وجه پدر خونی اولین نبود. یادتونه عقب‌تر گفتیم که موقع بارداری مگی در مورد اینکه پدر بچه کیه یه سری سوال و مشکل بین این دو نفر پیش اومده بود و چندین بار سر این قضیه با هم دعوا کرده بودن و ایتن این مدلی بودش که من فکر نمی‌کنم پدر این بچه باشم، ولی در نهایت گفتش اوکی. ایتن هیچ وقت سعی نکرد که بیشتر این موضوع رو بررسی کنه و بیشتر از این قضیه سر در بیاره. البته از اون طرف خب مسئولیتی هم قبول نکرد، یعنی نه هرگز با اولین وقت میگذرون و نه هزینه‌ای بابتش پرداخت میکرد. ولی به هر حال توی دادگاه مشخص شد که پدر اصلی و خونی اولین ایتن نیست.
از اون طرف پرستن همچنان خیلی اصرار داشت که ما یک رابطه خیلی کوتاه مدت رو با مگی با هم دیگه داشتیم. یعنی چه روی داره این مرد؟ داره میگه ما فقط چند هفته با هم دیت کردیم، ولی من یهو BMW مامانمو دادم دستش، ولی من گذاشتم بیاد از صبح تا شب تا صبح تو خونه من زندگی کنه، ولی ما همش با هم این ور اون ور میرفتیم. اینا در حالیه که خیلی از شاهدها میگن اینا ماهاست با هم داشتن دیت میکردن. دلیل این رفتار پرستن این بود که داشت تلاش میکرد خودش و اون مرغ فروشی کوفتیش رو از حواشی و شایعات و اینا دور نگه داره، ولی خب بدتر داشت بنزین میریخ رو آتیش. در واقع خودش با دست خودش داشت دراما رو بیشتر میکرد. اگر یک کلامی اومد میگفت آره ما چندین ماه همو میشناسیم، من به صورت جدی به مگی نگاه نمی‌کردم، اوکی شما این حق رو داری این حرف رو بزنی، ولی ما چندین ماه بود همو میشناختیم، خیلی قشنگتر از اینه که هی بگی نه ما چند هفته است، ما چند روز همو میشناسیم. مردم خلک نیستن که دارن میبینن شما رو توی محله کوچولو هم زندگی میکنین، توی شهر بزرگ نیستین که بگم والا هزار نفر دارین تو اون شهر زندگی میکنین و خب آره دیگه هیچ کی نمیشناسه. از این محله هایی بود که شمال محله یکی میگوزید جنوب میفهمیدن همه. بعد چیز دیگه هم از پرستن خیلی رو مخ من بود، اونم این که یک سره میگفت اون بچه، من اون بچه رو نمیشناختم، من اون بچه رو ندیدم، من با اون بچه زیاد این ور اون ور نمیرفتم، حتی اسمش رو نمی آورد، هی میگفت بچه و یک سره اصرار میکرد من فقط چند هفته با مگی در ارتباط بودم. توی دادگاه پای یک دوستی به اسم کریستی میاد وسط. کریستی همیشه از مگی حمایت میکرد و کلا رابطه خیلی نزدیکی با هم دیگه داشتن. حتی موقعی که اون اوایل مگی داشت توی تلویزیون مصاحبه میکرد راجع به مفقودی بچهش، کریستی کنارش نشسته بود، حمایتش میکرد، دستش رو گرفته بود. اما از بعد از آخرین مصاحبه های مگی، کریستی حمایتش رو کامل برگردوند از روی مگی. در واقع شروع میکنه به رسوا کردنش توی فیسبوک. بهش میگه که دروغ گفتناتو تموم کن و مجبورش میکنه، بهش فشار میاره که حقیقت رو راجع به اولین کوچولو بگو. حالا ماجرا چی بوده؟ چرا کریستی اینجوری شده؟ بعد از اون روزی که امبر الرت رو به صدا در میارن، مگی اون شب میره پیش همین دوستش کریستی و مدام داشته خیلی دیگه بیش از حد روی بیگناهیش پیش کریستی پافشاری میکرده. اما در کنار این پافشاریش که هی میگفت من نمیدونم بچه‌م کجاست، من کاری نکردم، من هیچ کارم، هی ابراز نگرانی هم میکرد از دستگیر شدن و این باعث شده بود که کریستی گیج بشه. این مدلی بودش که تو مگه نمیگی هیچ کاری نکردی و بچه‌ت گم شده، پس چرا الان استرس داری که نکنه دستگیر بشی؟ میدونید با خودش این فکر رو میکرد که اگر کاری نکردی چرا نگرانی دستگیر شدن خودت رو داری، چرا استرس داری؟ اتفاقا همین رو از مگی هم میپرسه و جواب مگی به کریستی خیلی عجیب بود. مگی به کریستی میگه میدونی چیه؟ من میترسم مادرم یک بلایی سر اولین آورده باشه و اولین رو برده باشه گذاشته باشه در نهایت توی ملک پدرم تامی. چه جالب. از اون طرف وقتی پلیس از مگی میخواست که برن و وسایلی رو که توی جستجوها پیدا کردن مثل اسباب بازیای اولین یا چیزای دیگر مثلا شناسایی کنه، مگی یک سر پلیس رو میپیچوند و هی میگفت که من خستم، نمیتونم این کارو بکنم، میشه بعدا انجامش بدیم، میشه فردا انجامش بدیم. اینا رو کریستی هم میدید که مگی اصلا همکاری نمیکنه با پلیس. یعنی این مدلی بود که تو بچت گم شده، بعد پلیس میگه الان خستم بعدا میام چک میکنم. بعد یکی از شبایی که پیش کریستی خوابیده بود، از شدت استرس جای خوابش رو توی خونه کریستی خیس میکنه و کریستی یک حس خیلی بدی بهش دست میده. نه حالا به خاطر اون جیش کردنه، به خاطر اینکه میگه چرا تو اینقدر از پلیس استرس داری که جاتو خیس کردی؟ و از همونجا بود که حمایت کریستی از مگی تموم میشه. مگی در طول دادگاهش به خاطر اختلاف نظرهای شدیدی که با وکلاش داشت مجبور میشه که وکیلش رو عوض کنه. که خب این چیو به ما میگه؟ این میگه که وکیلش میدونسته که این آدم خیلی وضعیتش خرابه و کاملا گناهکاره و کیس اصلا به نفعش جلو نمیره و برای همین حالتی بودش که احتمالاً بین خودشون، چون ما که حالا جزئیاتو نمیدونیم، بیا اعتراف کن، حکم کمتری میگیری و مگی هیچ جوره قبول نمیکرد و از اون طرفم وکیلش نمیخواست یک کیس اینجوری رو ببره جلو، چون بحث اعتبار وکیل هم هست دیگه و از جایی به بعد دیگه نمیخواد وکالت مگی رو به عهده بگیره، پس مگی مجبور بود وکیلش رو هم عوض کنه. اما بیایید بریم سراغ یک بخش مهمتر از این پرونده، یک بخشی که هیئت منصفه در مورد شرایط زندگی مگی و اولین بیشتر میفهمه. تریلر مگی به شکل وحشتناک کثیف بود.
پر از پوشک‌های کثیف، پوشک‌هایی که پر بود از مدفوع، تیکه‌های مدفوع روی زمین، زباله، غذاهای گندیده توی یخچال و گاز، آشغال‌هایی که به معنای واقعی تمام جاهای تریلر پخش بودن. و اینو توی نظر داشته باشید که این زن با اون بچه توی اون تریلر زندگی می‌کرده و باز دوباره این رو هم مد نظر داشته باشید که یک بچه 1 ساله داشته اونجا زندگی می‌کرده و بزرگ می‌شده. خیلی از وسایل مخصوص اولین مثل تاب بچگونش در حالی پیدا شدن که به طور کامل پر از مدفوع بودن. ببینید نوزادها مدفوع میکنن توی جاشون، ادرار میکنن و ممکنه خیلی وقتها از پوشکشون پس بده. خب دیدیم یا خیلیاتون اگر بچه دارید این موضوع رو تجربه کردید. این یک چیز عادیه. اما این پس دادن مقدارش نمیدونم چجوری بهتون بگم، اونقدر زیاد نیست. مثل یک نشتی کوچیک میمونه. البته این در حالیه که بچه به صورت نرمال غذا خورده باشه و دفع نرمالی هم داشته باشه. من حالا خیلی کلی صحبتم. در رابطه با این تاب بچگونه، وای واقعا افتضاح بود. یا حتی یه سری از لوازم دیگه، یعنی قشنگ نمیدونم میتونیم مثلا عکسشو براتون بذاریم یا نه. فکر کنم باید یه ذره سانسور کنیم عکسو و احتمالاً با سانسور مشخص نباشه که چقدر وضعیت این تاب خراب بود، ولی خیلی خراب بود. یعنی تاب اصلا رنگش عوض شده بود از مدفوع. این تاب واقعا کثیف بود. یعنی فقط و فقط داره 2 تا چیزو به ما میگه که یا کودک توی اون تاب انقدر مدام نشسته و چند بار جای خودش رو خراب کرده و کسی بهش رسیدگی نکرده و خب اون تاب هم هرگز تمیز نشده، یا این که اون بچه رو برای ساعتهای طولانی به حال خودش توی اون تاب بدون پوشک رها می‌کردن، یا حتی با پوشک و انقدر وضعیت پس دادنش افتضاح بوده که به تاب همونجوری پس داده. تو اون کلبه بازی که جسد اولین پیدا شد، کلی از وسایل بچه این ور اون ور افتاده بود. چیزایی مثل لباسهای کثیف و لکدار بچه، پیشبند، اسباب بازی، پوشک، شیشه شیرهای بسیار بسیار کثیف، پتوی لکدار و یک تاب بچگونه کثیف دیگه. هیئت منصفه متوجه میشنوه توی دادگاه که مگی چطور اولین رو حتی برای چکاپ 12 ماهگیش که چکاپ مهمیه پیش متخصص اطفال نبرده بود. همون متخصص اطفال میاد و شهادت میده که اولین تا ویزیت 10.5 ماهگیش کاملا سالم به نظر میرسید و روند رشدش خوب بود. دوستای مگی میان توی دادگاه شهادت میدن و میگن قبل از این که مگی با اون پسر، با اون مرد مرغ فروش هر کوفتی که بود آشنا شه، امکان نداشت که بدون اولین جایی بره و مدام اولین همیشه همه جا همراهش بود. یه دوست دیگه میاد توی دادگاه و میگه که من از موقعی که دیدم مگی استاپ کرده دیگه راجع به این بچه پست نمیذاره نگران اولین شدم، چون تا قبل از مفقودی اولین این مدلی بود که همش راجع به بچه‌اش صحبت میکرد، ولی تو اون خط زمانی که با پرستن آشنا شده بود و یک بلایی سر اولین آورده بود، پست گذاشتن توی فیسبوک رو راجع به این بچه هم استاپ کرده بود. یه دوست دیگه میاد توی دادگاه و میگه روزهای آخری که من اولین رو دیدم توی همون اوایل دیسمبر، چند روز قبل از اینکه این بچه مفقود بشه و در واقع به قتل برسه دیگه، میگه اون روزهای آخر اولین همیشه کثیف بود و همیشه بوی بد میداد، در حالی که اوایل این بچه اینجوری نبود و مگی واقعا داشت با عشق بزرگش میکرد. انگار مگی یهو تغییر میکنه. همه داشتن یک چیزو شهادت میدادن، اونم این که مگی به محض آشنا شدن با پرستن یک تغییر بزرگی توی رفتارش به وجود اومده بود که متاسفانه در نهایت ختم به این شد که جون بچه خودش رو گرفت. بیبی سیتری که آخرین بار اولین رو توی همون 10 و 11 دیسمبر دیده بود و بیبی سیت کرده بود میاد توی دادگاه شهادت میده و میگه که من هر بار که اون موقع ها از اولین نگهداری میکردم، اولین به شدت کثیف بود و بوی بدی میداد. میگه اولین بدترین سوختگی های پوشکی رو داشت که من تو کل دوره کاریم دیدم. کلا آدمای خیلی زیادی اومدن توی دادگاه و بر علیه مگی شهادت دادن که نمیدونم، من مهماشو بهتون گفتم، احساس میکنم همشو بگم دیگه واقعا انرژی خودم نمیکشه. خیلی ناراحت کننده است این کیس. وای ما یعنی اصلا دلم میخواد انقدر فش بدم، دلم میخواد داد بزنم، اصلا نمیدونم چی بگم. یعنی میدونم ولی نمیتونم بگم، با همش خودمو سانسور کنم. عکس هایی که مربوط به کرایم سین و وضعیت زندگی مگی توی اون تریلر بود انقدر افتضاح بود. خب این عکس ها رو باید توی دادگاه نشون میدادن به هیئت منصفه دیگه.
انقدر این عکس‌ها افتضاح بود که یه سریاش رو نیاوردن تا به هیئت منصفه نشون بدن. یعنی اجازه ندادن از یه سری از این عکس‌ها به عنوان مدرک توی دادگاه استفاده شه، چون میگن که ما نمیخوایم هیئت منصفه مگی رو بر اساس احساسات محکوم کنه. که نمیفهمم چرا این عکس‌ها واقعی بودن، واقعیت زندگی اون بچه توی اون تریلر بودن، باید هیئت منصفه ببینن. احساسات چیه؟ واقعیت، حقیقت، فکت. اوکی، من خیلی عصبانیم. این عکس‌ها دارن نشون میدن که این بچه توی چه محیطی این همه مدت بزرگ شده و زندگی کرده. روشی بود که مگی داشت این بچه رو بزرگ میکرد. باید نشون بدید. ولی anyway چی بگم؟ و یه مورد مهمی که میخوام بهش اشاره کنم، یک بخشی از مسئولیت تمام این اتفاقها باید بیفته گردن مادر و پدر مگی، انجلا و تامی. چون همونطوری که اول کیس اشاره کردیم، مگی توی یک خانواده بسیار بسیار تاکسیک شد و انجلا و تامی درسته که بعدها رفتارشون رو خوب کردن و مخصوصا تامی سعی کردن خیلی به مگی کمک کنن، اما به طور کلیش وقت سرپرستای خوبی نبودن. به معنای واقعی بودن با این بچه بزرگ کردنشون. والا من دیگه اصلا امروز اعصاب ندارم، هر چی دارم بخواد میگم. کاندوم استفاده کنین دیگه. چرا اینقدر بچه میارین وقتی نمیتونین نگهداری کنین؟ جسارتشو داشته باشید بگید نمیخوام بچه بیارم. الان خود من بنده نمیتونم از بچه‌ای نگهداری کنم، دوست ندارم، نمیخوام آزادیم رو از بین ببرم، نمیخوام مسئولیت بچه به گردن بگیرم. هنوز خیلی چیزا توی زندگی هست که دلم میخواد برم کشفشون کنم، به دست بیارم. نمیخوام یک بچه بیاد و براش تایم بذارم. برای همین از کاندوم استفاده میکنم هر بار تو روابطم. نمیتونید بچه نگه دارید؟ نیارید. من نمیفهمم، واقعا درک نمیکنم. anyway برگردیم به خانواده مگی. معلومه با اون تربیتی که داشتن، تامی یه سره به خاطر مواد مخدر و قلدری و دزدی و نمیدونم چیچی و کتککاری و اینا دستگیر میشد. انجلا هم به خاطر مصرف مواد مخدر و با این خلافکار گشتن و خوب مراقبت نکردن بچه‌ها دستگیر میشد. مگی توی این محیط بزرگ شد، معلومه که خروجی خیلی عالی نخواهد داشت. از اون طرف باز این برای من خیلی عجیب بود که انجلا و تامی چندین ماه بود که از نوه‌شون هیچ خبری نداشتن. مگه میشه شما به عنوان مادر بزرگ، پدر بزرگ، زمانی که دقیقاً باسن به باسن هم دارید زندگی میکنید و توی یک محله هستید و توی یه سری خیابون هستید، از بچه‌تون، از نوه‌تون در واقع خبر نداشته باشید؟ نمیدونم، حالا شاید خانواده ما اینجوریه، ولی ما واقعا هممون از همدیگه یه سر خبر داریم. یا یک دلیل دیگه‌ای میتونه داشته باشه، اونم این که مگی نمیذاشته مادر و پدرش اصلا باش در ارتباط باشن و این بچه رو ببینن. یعنی مگی هیچ جوره اجازه نمیداده که تامی، انجلا یا بقیه خواهر و برادراش بهش زیادی نزدیک شن. خب این احتمال هم هست چون مگی خیلی موزیه. ولی در کل عکس‌های اون تریلر رو من داشتم نگاه می‌کردم. تازه در نظر بگیرید این عکس‌هایی که ما داریم همون عکس‌هایی که قابل پخش بودن. اون بخش از عکس‌هایی که اصلا قابل پخش نبودن رو ما هم نداریم چون اصلا اجازه ندادن که عمومی شه. ولی با همین عکس‌ها که تازه قابل پخش بودن، یک نگاه کوچیک به داخل اون تریلر مینداختین، میفهمیدین که وضعیت زندگی مگی و اون بچه افتضاحه. پس من واقعا این احتمالو میدم که مگی اجازه نداده بوده هرگز کسی پاشو توی تریلر شخصیش بذاره. چون اگر انجلا، اگر تامی، اگر بقیه اطرافیان مگی حتی یک بار پاشونو تو اون کثافت دونی، تو اون خوکدونی گذاشته بودن و اون شرایطو دیده بودن و سکوت کرده بودن، واقعا فکر میکنم جزو بی‌وجدان ترین آدم‌های دنیا. من فکر میکنم کسی پاشو نذاشته بوده تو تریلر مگی. انجلا مادر مگی میاد توی دادگاه صحبت میکنه، میگه من به عهده میگیرم یه سری از مشکلاتی که مگی باهاشون روبرو شده تا حدی تقصیر خود من بوده به عنوان مادرش. میگه که بچه‌های ما به خاطر زندگی پردردسر من و تامی، مصرف مواد، دعوا و خیلی درگیری‌های دیگه بد بزرگ شدن. بیشتر وقتا توسط مادر بزرگ، پدر بزرگاشون بزرگ شدن یا افراد دیگه. حتی خیلی روک توی دادگاه میگه من به عنوان یک سرپرست الگوی خوبی برای دخترم مگی نبودم، که خب باز حالا دمت گرم حداقل این اومدی تو دادگاه گفتی. تامی هم که پدر مگی واقعا گذشته خیلی افتضاحی داشت دیگه. اگر دوباره به اول کیس مراجعه کنید با دسته گل‌های تامی هم روبرو میشید. اما فارغ از گذشته خیلی بدش، توی کل دادگاه این آدم، این مرد واقعا داغون شده بود. یعنی به معنای واقعی داغون بود. حالا من یه سری از ویدیوها و اینا رو نمیتونم براتون بذارم، اما اگر گوگل کنید میبینیدش. کلا همه اطرافیان مگی این مدلی بودن که با خودشون یه سری این فکر رو میکردن ما توی چند ماه آخر میتونستیم یه کارایی برای اون بچه بکنیم و نکردیم و پشیمون بودن. یه عذاب وجدانی اومده بود سراغشون.
یه سری مدارک دیجیتالی به هیئت منصفه نشون میدن از جنوری 2020 از سمت مگی که توی این مدارک مگی داشته میگفته که بچهش، دقت کنید، اولینی که کودکه، خیلی بدجنسه و باهاش خیلی بد رفتار میکنه و از مگی به عنوان مادر متنفره. داره میگه یک بچه، یک کودک بدجنسه. اصلا مگه کودک با اون سن معنای بدجنس بودن و خوب بودن و اینا رو میفهمه؟ مگه معنای تنفر رو میفهمه؟ مگر اینکه تو مادر خوبی براش نبودی و هر موقع کنارش بودی اذیتش میکردی و بله اون موقع بچه دوست نداره کنار تو باشه به خاطر اینکه ناامنی رو حس میکنه، ولی بچه اونجوری نیست که تو سن کودکی بگه تو آدم عوضی هستی، مادر خوبی نیستی، ازت متنفرم، توف تو روت. چرا چرت میگی؟ بعد از اون طرف مگی تمام مدت تو مصاحبه‌هاش میگفت اولین خیلی شیرینه، خیلی نازه، خیلی کودک خوبیه، خیلی همه رو دوست داره، یه سری بهتون بغل میده، من عاشقشم، بلا بلا بلا. پس اون حرفات چی بود؟ بالاخره این کودک بدجنسه یا خیلی شیرینه و نازه؟ حتی یه سری تکست خصوصی پیدا میکنن که توشون رسما نوشته بود که اولین بدجنسه و من از اولین متنفرم. وکلای مدافع واقعا خیلی جای دفاع از مگی نداشتن، برای همین اومدن روی چیز دیگه این مانور دادن، روی شهادت بقیه آدم‌ها که گفته بودن ما هرگز ندیده بودیم که از نظر فیزیکی به اولین آسیبی برسونه. یعنی وکیلش اینجوری بودن که شاید مادر خوبی نبوده و بچه‌شو کشته و سر و ته گذاشته توی سطل آشغال و آلومینیوم دور سرش کشیده و پتو دور سرش کشیده و 3 ماه واسه خودش اشغال می‌کرده و از بچه خودش متنفر بوده و میگفته از بچه‌م بدم میاد و بچه‌م بدجنسه، اما کتکش نزده هیچ وقت. ممنونم و اپریشیت. یه وقتا دیگه تیم دفاع انقدر هیچی نداره، تقصیر تیم دفاع هم نیستا، ولی حالا کلن انقدر چیزی ندارن که دفاع کنن که صرفا چون مثلا طرف هیولا نبوده میان اینو به عنوان نکته مثبت در نظر میگیرن تو دادگاه. تیم دفاع میگه که اولین توی یک حادثه مرده. ما نمیگیم پرستن 100% اونو کشته، اما پرستن کسی بوده که از شر جسد خلاص شده. یعنی داشتن تلاش میکردن یه جورایی بندازن کل ماجرا رو گردن پرستن. حالا آیا واقعا ممکنه پرستن توی این موضوع کمک کرده باشه به مگی؟ آره، بعید نیست، مخصوصا با مدل حرف زدنش که حتی حاضر نبود اسم اولین رو بیاره و هی سوم شخص صداش میکرد. آیا مدرکی بر علیهش هست؟ خیر. تیم دفاع در ادامه میگن که آره ما قبول داریم که مگی دروغ گفته، خیلی جاها پلیس رو بازی داده، پلیس رو گمراه کرده و باید همون موقع گزارش مفقودی دخترش رو میداد، اما این تنها موردی بود که مگی توش گناهکاره. تنها گناه مگی این بوده که وقتی فهمیده دخترش دیگه خبری ازش نیست نیومده و گزارش مفقودیشو بده. مگی قاتل نیست. به طور کل این دادگاه مدارک خیلی زیادی رو داشت به خودش میدید و جمع آوری و بررسی تمام این مدارک خب کار خیلی زمانبریه و طول میکشه. اما توی فب سال 2025 یعنی تقریبا چند وقت پیش بالاخره هیئت منصفه با رأی نهایی برگشتن. حدود 5 ساعت طول کشید که رفتن برای شور و بعد اومدن، آخرین دفاعیات رو هم شنیدن و در نهایت هیئت منصفه مگی رو در قتل درجه 1 برای مرگ اولین گناهکار شناخت. اون تو تمام اتهامات دیگه ای هم که بر علیهش بود گناهکار شناخته شد. اتهاماتی که عقب‌ترم گفتم بهتون، کودک آزاری شدید، بی‌توجهی به کودک، بی‌حرمتی به جسد، دستکاری مدارک جرم، عدم گزارش مرگ و 11-12 تا مورد دیگه که شامل خلاف‌های ریز سرش میشد. خانواده و دوستای مگی، اونایی که مگی رو میشناختن، خب obviously خوشحال نبودن بابت این کاری که مگی کردم و بالاخره یک احساساتی هم نسبت به مگی داشتن، دوستش داشتن، میشناختنش، اومدن ازش حمایت کردن و درخواست تخفیف مجازات کردن. اومدن گفتن که مگی لایق یک زندگی و شانس بهتریه برای جبران کردن. مگی هنوز سنش کمه. اما دادستانی جوابش چی بود؟ گفت میدونید چه کس دیگه ای لایق زندگی کردنه؟ اولین 15 ماهه که یک کودک بود و حتی رنگ 2 سالگی خودش رو ندید. اولینی که خودش انتخاب نکرده بود توی این دنیا بیاد و کسای دیگه این مسئولش بودن. دادستانی اصلاً موافق این نبود که باید به مگی شانس دوباره ای داده بشه. میگه که مگی لایق این نیست که تو 60 سالگی دوباره یه شانس دیگه برای شروع زندگیش داشته باشه. مگه اولین هرگز این شانس رو پیدا میکنه که دوباره زندگیش رو شروع کنه؟ خب جواب قطعاً منفیه دیگه. نه، اولین از دنیا رفته. اما
به هر حال در نهایت هیئت منصفه مجازاتی که بهش دادن حبس ابد بود با احتمال آزادی مشروط بعد از 51 سال. وکلاش هنوز هم دارن روی این حکم اعتراض میزنن، ولی فکر نمی کنم حکم خیلی تغییری بکنه، چون واقعا وضعیت جسد اولین خیلی وحشتناک بود. مگی هیچ وقت در طول دادگاهاش تا به همین الان که دارم براتون ویدیو رکورد میکنم اعتراف نکرد که این کارو کرده. در واقع اصلا قبول نداره که این جنایت رو انجام داده. اما خب انقدر مدارک بر علیهش زیاده که بهترین کار اینه که دهنشو ببنده و حکمش رو توی زندان بگذرونه. بزرگترین نشونش برای من همونی بود که اصلا نرفت و گزارش مفقودی بچه خودش رو بده. بعد از 3 ماه وای اصلا دیگه این کیس نکست لول بود. یعنی ما سرپرست های وحشتناکی رو دیده بودیم که بلای سر بچه‌شو میارن و همون موقع میرن گزارش مفقودی میدن. ولی واقعا فکر کنم حداقل تو این چنل ما کیس رو بررسی نکرده بودیم که طرف 3 ماه از مفقودی بچه‌ش گذشته باشه و خیلی ریلکس حتی گزارش مفقودی نده. پیش خودش چی فکر میکرد؟ اگه 1 سال میگذشت 2 سال میگذشت مثلا واقعا پیش خودش چی فکر میکرد؟ فکر میکرد اطرافیانش نمیپرسن که این بچه کجاست؟ اگر تامی این گزارش مفقودی رو نمیداد معلوم نبود چی پیش می اومد. شاید بعد از چند وقت قسم میرفت و جسد این بچه رو مفقود میکرد. و مگی تمام این مدت که بچه‌شو توی سطل آشغال گذاشته بود داشت با دوست پسرش میرفت گردش، اینور اونور، عشق و حال، مشروب میخورد، پارتی میگرفت. نمیخوام بگم این کارا بده ها، من خودم یک آدم بسیار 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 خوشگذرونم. این کارا اصلا بد نیست. من همیشه زنان رو تشویق میکنم که برن عشق و حال کنن، از زندگیشون لذت ببرن، ولی نه در حالی که بچه‌شون رو تو سطل آشغال فرو کردن. یه چیز دیگر رو هم که میخوام بهش توجه کنید و فراموشش نکنید، این که دقت کردید مگی چقدر در طول پرونده تلاش داشت که همه چیزو الکی بندازه گردن مادرش انجلا، چقدر به مادرش تهمت زد، چقدر همه چیزو انداخت گردن اون. آره انجلا مادر نمونه نبود واقعا و قرار نیست بهش تندیس یا چیزی داده بشه، اما حداقل این که نوه‌شو دوست داشت و این جنایت رو اون انجام نداده بود. یعنی مگه اینجوری بود که به هر شاخه‌ای چنگ زد، تقصیر پرستن انداخت، تقصیر خود اولین انداخت، تقصیر مادرش انداخت، تقصیر همه انداخت الا خودش. ولی حالا اگر قرار باشه یک چیز مثبت از کل این پرونده بیرون بیاد و فکر میکنم بعد از تمام این تلخیص ها شاید شنیدن این خبر خوشحالتون کنه کمی، اونم اینه که یک قانونی بعد از تمام این اتفاقات تصویب کردن به اسم قانون اولین، قانونی که اجبار میکنه مادر و پدرها باید گم شدن کودک زیر 13 سال رو توی 24 ساعت گزارش بدن. اگر کودک زیر 13 سالشون 24 ساعت بیشتر بگذره که گم شده باشه و گزارش ندن، با مجازات‌های خاصی مثل 1 سال زندان تا جریمه $25,000 روبرو خواهند شد. خب این خیلی خوبه. مگی تو کل اون 3 ماهی که اولین گم شده بود هیچ پشیمونی یا استرسی نشون نداد و چیزی که قلب منو شدیداً میشکنه و خیلی دارم الان تلاش میکنم که بغض نکنم، مقاومت و سرسختی اون بچه است. ببینید اولین با مادرش توی بدترین شرایط ممکن از نظر بهداشت، رسیدگی و مراقبت داشت زندگی میکرد. یک زندگی توی کثافت، رها شده بود توی پوشک‌های کثیف و اصلاً هم غذاهای خوبی نمیخورد. با وجود تمام اینا اون بچه هنوز زیبا بود، هنوز لبخند داشت. یک لبخندی که همیشه فضا رو روشن میکرد. هر کی این بچه رو میشناخت میگفت چقدر شاده، چقدر پر انرژیه. حتی بدنش توی چکاپ های آخر سالم بود و انگار این بچه ناخودآگاه تمام مدت داشت میجنگید. این خیلی قلب منو به درد میاره. خیلی نمیدونم، لعنت بهتون، نکنید با بچه ها این کارا رو، با بچه ها، با حیوانات. به هر حال وظیفه ما اینه که این داستان ها رو تعریف کنیم، چون بارها بهتون گفتم ببینید خیلی برای من مینویسید وای وای کیس بچه ها رو نگو. نمیشه. آره اونجوری نیست که من توی این چنل یکی در میون کیس کودکان رو کاور کنم. دقت کنید کم کم میریم سراغ کیس کودکان چون اعصاب خودم و تیم نمیکشه. ولی نمیشه هیچی هم نگیم. اگه سکوت کنیم میدونید چقدر بدتر میشه. میدونید اگر همه آدم ها راجع به این جنایتکارها و جنایت ها سکوت کنن جنایت هاشون بیشتر میشه. میدونید خیلی از آدم ها، خیلی از سرپرست ها، مادرها، پدرها از ترس اینکه آبروشون توی سوشال میدیا نره، از ترس اینکه عکسشون توی چنل های یوتیوب پخش نشه، دست به یه سری از جنایت ها نمیزنن. من توی آمار و اعداد و ارقام هستم دیگه به واسطه کارم. پس نگید که اینا رو نیا بگو. سکوت ما فقط و فقط باعث میشه که اینجور آدم‌ها راحت‌تر، با خیال راحت‌تر در یک دایره امن‌تر به جنایت‌هاشون ادامه بدن. به هر حال
قبل از اینکه با هم خدافظی کنیم و یک گپ کوچیکی آخر کیس داشته باشیم، بیایید چند لحظه راجع به قربانی امروز صحبت کنیم. کیس امروز تقدیم به اولین، دختر کوچولوی زیبایی که لبخندش از دنیای تاریک اطرافش خیلی روشن‌تر بود. اولین لایق یک دنیای امن‌تر و یک عشق واقعی‌تر و خانواده‌ای بهتر بود. آدم‌های امن زندگیش اونو ناامید کردن، اما ما اولین رو با همون خنده‌های شیرین و البته چشم‌های پر از امیدش به خاطر میسپاریم. داستان اولین هرگز فراموش نمیشه. ممنون که تا همینجا توی این کیس تلخ با من همراه بودید. یادتون باشه که چنل رو سابسکرایب کنید اگر جدید هستید و دکمه سابسکرایب رو نزدید. کاور کردن این کیس خیلی برام سخت بود. یعنی ببینید موقع تحقیقاتش، موقع دیدن دادگاه ها، موقع همه چی، انجام تمام چیزها، توی میتینگ ها و اینا، اینقدر با بچه‌های تیم فوش دادیم. حالا تو ادیت احتمالاً میخندن. اینقدر فوش دادیم، یعنی چند جا ما به این درجه رسیدیم که می‌خواستیم میتینگ رو قطع کنیم یا کامپیوتر رو پرت کنیم تو دیوار یا گوشیمون رو پرت کنیم تو دیوار. و من اصلا یه جوری هم که بعد از اینکه اخبار اولین رو فهمیدم و با کل ماجراش آشنا شدم، هر جا سطل آشغال و سطل زباله میبینم یاد اون بچه میافتم، یاد تصویر این که اونجوری سر و ته تو سطح بود. یه آدم چطور میتونه با یک موجود دیگه این کار بکنه؟ با بچه خودت از بدن خودت اومده بیرون. چند جا وقتی داشتیم با بچهای تیم راجع به همه چی صحبت میکردیم، چند نفرشون بغض کردن. یعنی خیلی خیلی کیس سختی بود و احساس میکنم بعد از این کیس هر جا آهنگ بیبی شارک رو بشنوم بلا استثنا یاد اولین بیافتم. شما در مورد این پرونده چی فکر میکنید؟ فکر میکنید واقعا مگی بیگناهه؟ فکر میکنید بر اساس یک حادثه از دنیا رفته بچه‌اش و هل شده و گذاشته جسد رو توی سطل آشغال؟ من خودم واقعا این فکر رو نمیکنم به دو دلیل. یک دلیل اول، پزشکی قانونی کاملا بررسی کرد و بر اساس شواهد و مدارک مرگ اولین یک خفگی که مثلا شخصی روش افتاده باشه نبود. ما همیشه گفتیم علم دروغ نمیگه. درسته که علم هنوز کامل نشده و هنوز خیلی جا داره که چیزهای بیشتری رو تو علم ما کشف کنیم، پیشرفت کنیم، اما دروغ هم نمیگه. دلیل دومم هم اینه، اگر حتی این اتفاق افتاده بود، اگر حتی خودش یا اون دوست پسر مرغ فروش کوفتیش با اکسیدنت رو این بچه افتاده بودن و باعث خفگی شده بودن، یک آدم، یک مادر، یک سرپرست چرا باید جسد بچه‌شو تو سطل آشغال رها کنه؟ یعنی have some respect. سطل آشغال اصلا نمیفهمم. حس میکنید کسی دیگه هم تو این ماجرا درگیر بوده مثل همون دوست پسرش؟ نمیدونم، نظراتتون رو برام تو کامنت ها بنویسید. تمام کامنت ها رو میخونم، حتی اگر فرصت نکنم به همش جواب بدم. مراقب خودتون باشید. به زودی با یک کیس دیگه میام سراغتون.